حوزه کار برای امام زمان مننت نداره ها. رفتی سخنرانی کردی برای امام زمان عزت کردن، داد و بیداد نکنی ها، حواست باشه. و نرید و انمون علی الذین استضعفوا فی الارض، تازه خدا مننت سرت میذاره که واسه امام زمان کار بکنی. نه ظاهرا توجیه نیست، من نمیگم امام زمان، امام زمان نمیگیرم من چی میگم. ببین عزیزم، من فقط سه تا روایت از سه تا امام برات میگم. امام صادق: ای کاش من حجت را درک میکردم تا تمام مدت عمرم خدمتش رو بکنم. کی داره میگه؟ امام معصوم. دو، تو قنوتش: سید من و مولای من، ای که دوری تو خواب را از چشمان من رو بوده است. قنوت امام رضا رو برده. سه، آقا امام هادی در حالت در هنگام جان دادن شهادتشون، آقا امام حسن عسکری بالا سرشون بوده، میده چی وصیت میکنه به امام حسن عسکری؟ بغض کرده بوده، عشق شیری سرازیر میشه آقا امام هادی، میگه سلام منو به بچم برسون، یعنی به نبم، بگو با بزرگ خیلی دوست داشت ببیننت، خیلی دوست داشت چهره چون ماه تو رو ببینه. امام حسن، امام زمان یعنی این، اینو بگم حالا ببینید. میگه مننت سرت بذارم که واسه امام زمانت کار کنی. بیچاره بدبخت، همه دنیا 7 میلیارد جمعیت درگیر شکم و زیر شکم هم. من مننت سرت رو بذارم که تو جمعه صبح پاشی دانود رو بخونی، تو صبح دعای عهد بخونی. چند درصد جمعیت کره زمین این کارم؟ مننت سرت گذاشتم، برم میزنی؟ آقا امیرالمومنین پا امام زمان خودش، کی؟ آقا رسول الله وایستاد یا نه؟ 90 تا زخم برداشت. حضرت زهرا میگن برای مرهم که میذاشت زخم امیرالمومنین خیلی اوضاع عجیب غریبی داشته، میگن حضرت امیر رو پیچیدن توی پارچه مرهمی، یعنی انقدر زخم داشت فایده نداشه وصل پینه کنی. گفت جبران میکنن. پا امام زمانت خوشحال باشی. و زمانی که عبای امیرالمومنین رو چسبیده بود حضرت زهرا داشتن میبردن، دقت کنید و ببینید تاریخ میخونید، یکی از ایراداتی به من میگن، میگن چرا انقدر روایت اهل سنت میگی؟ خب من اصلا میخوام یه جوری صحبت بکنم که مولا درزش نه نه، من چون برای همه دارم صحبت میکنم، برای شیعه و سنی. وقتی چسبید به این عبا روش بگم، هر چی زدن و اینا عبا پاره شد. گرفتی چی شد؟ او ول نکرد. من وقتی داشتم می بردم بلند شد، گفت یا علی خیر و که خیری و شر رو که خیری. اینا نمی فهمن تو که شر نداری، همه چیت خیره. بعد حرفم نزدی، گوش کن. اصلا صحبت حضرت عباس شد کشید بعد از زهرا، ول کردم جریان خودش داره پیش میره. بهت بگم خدمت شما عرض بکنم که آقا امیرالمومنین وقتش بی بی هست. ببین اینا خانواده کرمن. یه صحبت داری اخلاق، اخلاق میدونی چی؟ من اینجا دارم میرم واسم پا میشی، یه روز یه ببینم واسم پا میشم. این میگن آدم اخلاق داره. مکارم الاخلاق یعنی این که واسم پا نشیم واسم پا میشم. این کسایی که مثل آقا رسول الله خاکستر میخوست درش میرفت، میگفت این بابا دو روز خاکستر سرم نمیزه، گفتم مریض شده رفت سر بده. از شام اومده بود طرف فوش میداد به امام حسن، یقیم امام حسن گفت فوش میداد، همجور نگاهش کرد گفت از شام اومدی نه؟ گفت آره. گفت فوشات مردم جا داری، غذا داری، اینا مکارم الاخلاق. اما میدونی توی اینها، توی این خاندان کی تمام کرده مکارم الاخلاقو؟ اصلا آقا رسول الله میگه اینی باعث رو لعوتم به من مکارم الاخلاق، من خواهم تمومش کنم. اما میدونی کی تمام کرد؟ یعنی توی خاندان جلوه کرد؟ بله، همونی که داریم صحبتش رو میکنیم. آقا امیرالمومنین وقتی داشت قوس میداد بی بی حضرت زهرا رو، تازه متوجه زخم شد. بعد گریهش گرفت، گفت من همه دردم اینه، من علی دردمو به این میگفتم، اما او دردشو حتی به من هم نگفت. چرا؟ واسه امام زمان کاری نکردیم. که از زهرا نگاهش این بودا، زشت حالا مثلا یه بازوی و یه سخت جنینی و اینا برای امام زمان چیزی نیستش. بعد امیرالمومنین یه چیزی میگه، آتیش میده با آقا رسول الله، میگه این او این دختر تو مدلش فرق میکنه. اومد اون دنیا، اون دنیا که دیگه ماجرا تمام شده، میگه اومد اون دنیا
سوال پیچش کن، فهفه از سوال به عربی یعنی سوال پیچش کن، که این اون دنیا هم نمیگه که کاری نکردی بابا زشت آقا. من بیام میگم برای علی مثلا ضربت خوردم زشته ها، میگه اونجا هم نمیگه به این فکر کنی تو رو خدا، میگه استخبر هل حال، یک چیزی در زبان عربی اگر یک وزنی یک ریشهی به باب استفعال رفت یعنی به زور گرفتن، میگه استعلام خبری که به زور بگیری، استخبارات به اطلاعاتشون میگفتن عربا دیگه، یعنی به زور از حرف میکشن، میگه استخبر هل حال، میگه حرف بکش ازش، بازجویش کن زهراره، و الا این نمیگه. حالا نمونه چی خیلی خوشگل ادا همین کار در آورد، حضرت عباس سرش رو انداخت پایین، میخواد چیزیشو پاک کنه، گفت پاک نکن من رو ندارم نگات کنم، یه آب از ما خواستی نتونستی تمام. ببین نگاه کن از ما، یه موقع میخواد حرف بزنی، یه موقع خودت پرونده. آقا ابا عبدالله نگاه میکنه نه دستی سر شکسته و از زمین افتاده، این خودش گویاست. خود ابا عبدالله میگه من کمرم شکست وقتی علم عباس افتاد. خب این خودش گویاست، اما هیچی نمیگه. من چی بگم؟ اما آرزو به دل نداشت امام حسین، گفت یا اخا، چون اجازه مجوز از حضرت زهرا گرفت. ما اینا رو باید بفهمیم، این بزرگواران نرفتن انتحار کنن، خدا اینا کرده در یک صحرای خودشون رو تیکه پاره بکنن که امروز من تو فقط بیان بزنیم تو سر کلمون، فقط همین. پس چه تفاوتی دارم من با آن زرتشتیانی که برای سیاوش و در سوی سیاوش صبحشون یا سیاوشون میگرفتند؟ از تو دل این هیئت ها امام زمان بیرون نیامد، در هیئت تو تخته کن، هیچ فایده ای نداره، هیچ فایده ای نداره. آقا امام رضا میشست رو منبر، میشست بغل دم در رو صندلی مجلس خط میگیره برای امام حسین، برای جده قریبش میومدن عشق میریختن میرفتن، هیچ بی شعوری نفهمید. بابا همین الان امام زمانش این هیچ فرقی با ابا عبدالله نداره، اینم همین الان یه یزیدی داره به اسم مأمون، با زبان بی زبانی حلم ناصرن ینصرونی میطلبید اما نمیشنیدن. میشنوی صدای حلم ناصرن ینصرونیه حجت ابن الحسن العسکری رو؟ لا یام که یام که آبا عبدالله هیچ روزی چون روز تو نبود. اما ببین آقا امام زمان وقتی میگه زیارت ناحیه مقدسه میخونی داغون میشی. او هر روز داره عاشورا رو درک میکنه، میگه انقدر گریه میکنم اشکم تمام میشه، اشکم میشه خون گریه میکنم. چرا؟ چون هر روز داره عاشورا میبینه.